پس پایها استوارتر بر زمین بداشت، تیره پشت راست کرد، گردن به غرور برافراشت و فریاد برداشت: اینک من آدمی پادشاه زمین. و جانداران همه از غریو او بهراسیدند و غروری که خود به غرش او پنهان بود بر جانداران همه چیره شد. و آدمی جانوران را همه در راه نهاد و از ایشان برگشت و بر ایشان سر شد از آن پس که دستان خود را از اسارت خاک باز رهانید. پس پشتها و خاک به اطاعت آدمی گردن نهادند و کوه به اطاعت آدمی گردن نهاد و دریاها و رود به اطاعت آدمی گردن نهادند و تاریکی و نور به اطاعت آدمی گردن نهادند، همچنان که بیشه ها و باد. و آتش آدمی را بنده شد و از جانداران هرچه بود آدمی را بنده شدند، در آب و به خاک و بر آسمان هرچه بودند و به هر کجای. و ملک جهان او را شد و پادشاهی آب و خاک او را مسلم شد و جهان به زیر نگین او شد به تمامی و زمان در پنجه قدرت او قرار گرفت و زر آفتاب را سکه به نام خویش کرد، از آن پس که دستان خود را از بندگی خاک باز رهانید. پس صورت خاک را بگردانید و رود را و دریا را به مهر خویش داغ برنهاد به غلامی و به هر جای با نهاد خاک پنجه در پنجه کرد به ظفر و زمین را یک سره باز آفرید به دستان و خدای را هم به دستان، به خاک و به چوب و به خرسنگ و به حیرت در آفریده خویش نظر کرد، چرا که با زیبایی دستکار او زیبایی هیچ آفریده به کس نبود. و او را نماز برد، چرا که معجزه دستان او بود، از آن پس که از اسارت خاکشان وارهانید. پس خدای را که آفریده دستان معجزگر او بود با اندیشه خویش وانهاد و دستان خدای آفرین خود را که سلاح پادشاهی او بودند به درگاه او گسیل کرد به گدایی نیاز و برکت. کفران نعمت شد و دستان توهین شده آدمی را لعنت کردند، چرا که مقام ایشان بر سینه نبود به بندگی و تباهی آغاز یافت.